برغم چشمهای بیمروت در نبرد عمر، به پهنای سیاست آرمیدن کاری آسان نیست. شکوه و شأن میهن، وسعت سرسبزی دوران، به دوش خویش بگرفتن به هر کس باری آسان نیست. فروغ تاج ملت را به دنیا کرده احیا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. چسان بر دست آوردن دل وحدت قمابان را، چسان در گفتگو پیوند کردن فکر پیچان را، چسان در بند مشکل ره کشادن کار آسان را، چسان در محضر ناکامی عادت کردن جان را. نه هر کس می کند حس، نه به هر عقل بود تشخیص، خموشی را به گوش زندگانی کرده آسان، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. بر روی منبر تاریخ جولان می کند دعوا، کین است آن که آن است این، کین بالا و آن پایین. به لحن نیست آهنگ مروت خواهی و تحسین، همه در بند آزارند و بازارند، همه در کشتی بشکسته طوفان افکارند. به چشم بسته مورد شناسی ای سری بالا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. ره تقدیر را تدبیرگر یکتاست، کسی که از نظر نیک است پابرجاست. هر آنچه می شود از غیر بر ما از قبیل ماست، ز کج کج می رسد، از راست بیشک راست. در این دار و مدارا ای کمال هستی معوا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. توانا نیست آن کس گر نبشناسد توانایی، مراسا نیست در اصلش اگر باشد مدارایی. به قدر میهن آن کس میرسد که هست ته جایی، به تاجیک است رسم خودشناسی رسم بابایی. چه خوش گفتی و از این راه باید گفت، به گوش کور عقلان از عذاب چاه باید گفت. به ره گم کردگان از معنی همراه باید گفت، وطن بیگانگان را از درد سوز آه باید گفت. به آگاه از خطای مرد ناآگاه باید گفت، همه این گفته را هر صبح هر بیگاه باید گفت. به هر فصل و به هر وصل سیاست بر وطن شیدا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. کی بر دستی یتیمان می دهد دستی محبت را، کی با بیچارگان صد شکر گوید درد قسمت را. کی آخر درد خود گوید همه ارمان ملت را، که درمان می شود بهر وطن صد رنج و علت را. شرف را در بهای جان و تن پرچم نمودن چیست؟ برغم نامرادی ها سپر با سینه پرمهر بودن چیست؟ دری امید را بر دشمن جانت کشودن چیست؟ بود بالاتر از صد قهرمانی این همه معنا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. به ناهمواری پیمودن راه وفا عهد است، که فتح قوله مقصود از جهد است. نه هر دل از فشار مهر در عهدی وطنداری است، نه هر احساس در جهدی وطنداری است. وطنداری تو بس تاج ایمان است، وطنداری تو پیوند با جان است.
رهت عبرت قرین راه دلها باد، زهی ای شه چنار عالم ارشاد. که در چشم سیاست ای سیاست پیشه وحیا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. رقیب از نامرادی های قول خیش دلگیر است، کمان درک و احساسش که به تیر است. رهی پیموده علمش که به پیر است، تحمل را پذیرا کی تواند کرد. تحمل باشد آخر در پریشانی کمال مرد. حقیقت را چسان افسانه پندارد، کیم باشد زوال مرد. در این خود ناشناسی ای دبیر نصرتی فردا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. کسی که هم رگ و هم خون میهن شد، بدر که حکمت افلاطون میهن شد. دلش در مهرورزی پهنه هامون میهن شد، براه عشق اگر مجنون میهن شد. وطن در خون او باشد، وطن در چرخه گردنده گردون او باشد. وطن گنجینه کوه و تل و هامون او باشد. وطن 100 رتبه ایمان است و ایمان رتبه مجنون او باشد. در این دارالقیاس محضری پیدا و بی پهنا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. به لفظ بی بقا حرفی وطن آموختن حیف است، نگه را بر وصال ترشرویان دوختن حیف است. میان انجمن شمع به یاد غافل از یاد وطن افروختن حیف است. به هر آتش که قدری خس ندارد سوختن حیف است. سخن حیف است بر آن کس که از خود رفته و دیگر ندارد خاطری قدری سخن در سر. وطن حیف است بر آن کس که مهری دل به هر چون و چراها میکند باطل. بود 100 حیف یاد آوردن نام کسی که رنج نادیده دهن وا کرده من گوید. سری منبر به دام بیسری از انجمن گوید. تو ای جوینده گم کرده های میهنی پیدا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. کسی که زم نکرده خیشت بر خیشته، به هر جا میزند لافی وطنداری. ندارد در دل انصافی وطنداری. کسی که دست نفشاند و بخورد از حاصلی کشته، ندارد ره به اعرافی وطنداری. وطن هم آه دارد، آهیان پردرد پرسوز است. وطن هم در شکفتن آیین ایام نوروز است. شب در وطن روز است، توی افشاگری رازی وطن بر ما. عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا. رهی فرخندگی و سربلندی است راه ما. رهی امید مشکل ناپسندی است راه ما. مقام و منزلت اندر بلندی است راه ما. زوال و سرنگونی مستمندی است راه ما. وطن با ما و ما هم با وطن پیوند، وطن با ما و ما هم با وطن دلبند. زهی ای سروری والا که میلت توی میهن توی. ای قلعه ناموس پابرجا، عدالت پیشه و در میان دیده و دل جا.